یک مادر نابینا یک فرزند داشت. فرزندش را با چشم سر دیدن نمی‌توانست و با چشم دل او را نوازش میکرد، دوستداری میکرد. فرزندش روزی بیمار شد. فرشته به نزد این مادر آمد گفت خداوند یک خواهش تو را عملی میکند. میخواهی فرزندت صحت شود یا چشمانت شفا یابند؟ مادر میگوید من میخواهم فرزندم صحت شود. فرزندش صحت میشود و مادر این فرزند را کلان میکند، عائله دار میشود. روزی به نزد مادر این فرزند میآید، میگوید ای مادر جان، چیزی میخواهم بگویم ولی شرم میکنم. میگوید جان مادر، تو هر چی بخواهی من آن را میکنم، بخواه از من چیزی میخواهی. این جوان میگوید ای مادر جان، کلینتان نمیخواهد با شما زندگی کند، شما نابینا دو شرم میکند، میخواهد خانه علاهیده گیریم. من به شما یک خانه بنا میکنم، شما در آنجا زندگی کنید. این مادر میگوید ای جان مادر، تو خرسند باشی من هم خرسندم، من خودم برآمده میروم. این مادر از خانه میبراید، دیگر جای رفتنی ندارد. باز آن فرشته میآید، میگوید خداوند یک خواهش تو را عملی میکند. این دفعه میخواهی که چشمانت شفا یابند؟ این مادر میگوید نه، من میخواهم الله کلین مرا هدایت کند. وقتی من در خانه نیستم با فرزندم مهربانی کند و وقتی که من نیستم که فرزندم را نوازش کنم او با او مهربانی کند. من از خدا میخواهم کلین مرا زنی صالحه گرداند. فرشته در این کار مادر حیران میشود، میگوید باری اول است که این گونه مهر را به فرزند میبینم.